Okay, so the next major figure that we want to talk about is David. شخصیت مهم بعدی که ما میخوایم در موردش صحبت بکنیم داوود هست. David lived approximately 1,000 years before Jesus. داوود حدوداً 1000 سال قبل از عیسی مسیح بود. So just remember, so this Sinai was about 1,500 years before. Abraham was about 2,000 years. سینا رو گفتیم در 1500 سال قبل از میلاد بود عهدش و عهد ابراهیمی هم 2000 سال قبل از میلاد. And really this period between Sinai and David is full of failure on the part of the nation of Israel. و این قسمت تاریخی بین سینا و داوود پر از شکست‌های قوم هست. قوم خیلی اشتباه میکنه. Like we were just talking about, there's all kinds of failure and sin during this time period. و اونجا گناهان زیادی هست تو این تاریخ و شکست‌ها. But nevertheless, God brings his people into the land. ولی خداوند قوم خودش رو وارد سرزمین میکنه. And when we get to David, it actually says, well, in chapter 7 of 2 Samuel says that God gave David rest from all his enemies. در فصل 7 دوم سموئیل اتفاقا میگه که خداوند استراحت و آرامش رو به داوود میده از تمام دشمنانش. Okay, so up until that time, there had been all kinds of battles and wars, and as they were taking over, moving into the promised land. But when we get to 2 Samuel 7, it seems that it's a time of peace. و تا همونجا بودش که خیلی جنگ‌های مختلفی رو قوم دید، ولی وقتی میرسیم به دوم سموئیل 7 انگار که قوم و تنها وارد سرزمین میشه بلکه یک زمانی از صلح و آرامش رو دیگه میخواد تجربه بکنه. 2 Samuel chapter 7 is an important chapter because it's where we read about this promise that God made to David, or actually promises that God made to David. دوم سموئیل مهم هستش به خاطر اینکه میرسیم به جایی که خداوند یک سری از وعده ها رو به داوود میده. And it's because of the promises that God makes here, is why when we get to the New Testament, we keep being reminded that Jesus is the son of David, because Jesus is the fulfillment of what God promises in 2 Samuel 7. و وقتی نگاه میکنیم به وعده‌هایی که خداوند در دوم سموئیل 7 به داوود میده، وعده‌هایی هست که خودشو به صورت کامل در نهایت در شخصیت عیسی مسیح نشون میده و کاری که عیسی مسیح. Okay. So let's read verses 1 through 17. بیایم 1 تا 17 دوم سموئیل 7 رو با هم دیگه بخونیم. و واقع شد چون پادشاه در خانه خود نشسته و خداوند او را از جمیع دشمنانش از هر طرف آرامی داده بود که پادشاه به ناتان نبی گفت الان مرا میبینی که در خانه سرو آزاد ساکن میباشم و تابوت خدا در میان پرده ها ساکن است. ناتان به گفت بیا و هر آنچه در دلت باشد معمول دار زیرا خداوند با توست. و در آن شب واقع شد که کلام خداوند به ناتان نازل شد و گفت برو و به بنده من داوود بگو خداوند چنین میگوید آیا تو خانه‌ای برای سکونت من بنا میکنی؟ زیرا از روزی که بنی اسرائیل را از مصر بیرون آوردم تا امروز در خانه‌ای ساکن نشدم بلکه در خیمه و مسکن گردش کردم و به هر جایی که با جمیع بنی اسرائیل گردش کردم آیا به احدی از داوران اسرائیل که برای رعایت قوم خود اسرائیل مأمور داشتم سخنی گفتم که چرا خانه‌ای از سرو آزاد برای من بنا نکردید؟ و حال به بنده من داوود چنین بگو که یهوه سبایوت چنین میگوید من
تو را از چراگاه از عقب گوسفندان گرفتم تا پیشوای قوم من اسرائیل باشی و هر جایی که میرفتی من با تو می بودم و جمیع دشمنانت را از حضور تو منقطع ساختم و برای تو اسم بزرگ مثل اسم بزرگانی که بر زمینند پیدا کردم و به جهت قوم خود اسرائیل مکانی تعیین کردم و ایشان را قرص نمودم تا در مکان خیش ساکن شده باز متحرک نشوند و شریران دیگر ایشان را مثل سابق ذلیل نسازند و مثل روزهایی که داوران را بر قوم خود اسرائیل تعیین نموده بودم و تو را از جمیع دشمنانت آرامی دادم و خداوند تو را خبر می‌دهد که خداوند برای تو خانه‌ای بنا خواهد نمود زیرا روزهای تو تمام خواهد شد و با پدران خود خواهی خوابید و ذریت تو را که از صلب تو بیرون آید بعد از تو استوار خواهم ساخت و سلطنت او را پایدار خواهم نمود او برای اسم من خانه‌ای بنا خواهد نمود و کرسی سلطنت او را تا به ابد پایدار خواهم ساخت من او را پدر خواهم بود و او مرا پسر خواهد بود و اگر او گناه ورزد او را با عصای مردمان و با تازیانه‌های بنی آدم تأدیب خواهم نمود ولیکن رحمت من از او دور نخواهد شد به طوری که آن را از شاول دور کردم که او را از حضور تو رد ساختم و خانه و سلطنت تو حضورت تا به ابد پایدار خواهد شد و کرسی تو تا به ابد استوار خواهد ماند بر حسب تمامی این کلمات و مطابق تمامی این رویا ناتان به داوود تکلم نمود. Okay, so there's a lot there. خیلی موضوع اینجا وجود داره. So let's just try to walk through it a little bit. یکم بهشون بپردازیم. Starts off David basically, you know, they're living in a time of peace. And David basically says, I'm living in this beautiful cedar house and God lives in a tent. So I'm going to build a nicer house for God. و اینجوری شروع میشه که داوود وارد یک فصلی از صلح و آرامش میشه و با خودش فکر میکنه میگه که من توی این خونه توی این کاخی که از سرو آزاد بنا شده زندگی میکنم ولی چرا خداوند داخل یه خیمه زندگی میکنه. And Nathan, who was like David's personal prophet, said when David told him about it, Nathan said, that's a great idea, do it. و ناتان هم که به قول معروف نبی شخصی داوود هست وقتی داوود میگه که من میخوام برای خداوندم خونه‌ای بنا بکنم ناتان میگه ایده خیلی خوبیه انجامش بده. Okay. But then it says that God came to Nathan in the night and spoke to him. و بعد میگه که ولی خداوند در شب اومد و با ناتان صحبت کرد. And basically God chastises David. به نوعی خداوند توبیخ میکنه داوود رو. And his point is basically don't think that you have to take care of me. و نکته اصلی که خداوند به داوود میگه من نیاز به این ندارم که تو از من مواظبت بکنی. Right? He says I'm the one who raised you up from a shepherd to a king. و بعدش میگه که تو کسی بودی که چوپونی گوسفندا رو میکردی من تو رو پادشاه ساختم. I am the one who has given you peace from your enemies. من کسی هستم که به تو آرامش و آرامی از دشمنانت بخشیدم. I'm the one who has given you this land to live in. و منم کسی هستم که این سرزمین رو بهت دادم که درش زندگی کنی. So he kind of tells David, you got this thing turned around. و جوری که داره به داوود میگه که مثل اینکه موضوع رو کاملا برعکس فهمیدی. And he says you want to build a house for me, but in fact I am going to build a house for you. میگه تو میخوای یک خونه برای من بنا کنی در اصل منم که برای تو خانه‌ای بنا خواهم کرد. So starting in verse 12 he begins to describe what it means that God is going to build a house for David. و از آیه 12 هستش که خداوند توضیح میده که چطوری یک خانه‌ای رو برای داوود بنا خواهد کرد. And he basically tells him that
this house that God is going to build is going to be a son that he will give to David. و توضیح میده که این خونه‌ای که برای تو بنا خواهد شد در حقیقت یک فرزند، یک پسری هست که من به تو عطا خواهم کرد. Okay, or maybe I should say a descendant that God will give to David. که باید بگیم از نسل داوود، یعنی یک از ذریتش فرزندی خواهد اومد. God says he will come from your body, so he will be your descendant. خداوند میگه که از ذریت تو خواهد بود. And it says, I will establish his kingdom. و میگه من سلطنت او رو پایدار خواهم نمود. Right? So even though David is already a king, God is making this promise about this coming descendant of David, and he says, I will establish his kingdom. اگرچه داوود خودش پادشاه است، خداوند میگه نه، از ذریت تو پسری به وجود خواهد اومد که من سلطنت و پادشاهی او را بنا خواهم نمود. Okay, so it is somehow a kingdom different than the kingdom that David already has. پس به نوعی این سلطنت متفاوت خواهد بود از سلطنتی که داوود داره. And then in verse 13 it says, he shall build a house for my name. و در آیه 13 است که میگه او، یعنی اون پسره، برای اسم من خانه‌ای بنا خواهد کرد. Okay, so in other words, David, you wanted to build a house for me, but actually this descendant of yours will be the one to build a house for me. و بعد خداوند به داوود میگه آره میدونم که تو میخوای برای من خونه‌ای بنا بکنی، ولی این پسری که از ذریت تو میاد برای من خونه رو بنا خواهد کرد. Okay, and then again he says, I will establish the throne of his kingdom forever. و بعد میاد میگه و کرسی سلطنت او را تا به ابد پایدار خواهم ساخت. So he's talking about not just that he's going to be a king, this kingdom and this throne will last forever. پس فقط صحبت در مورد یک پادشاه و سلطنت معمولی نمیکنه، بلکه این پادشاه و این سلطنت ابدی خواهد بود. Okay. And then he goes on to talk about, says, I'll be a father to him, he will be a son to me. بعد میگه من پدر او خواهم بود و پسر من خواهد بود. When he commits iniquity, I will correct him. اگر گناه کند او را تعدیب خواهم کرد. And he says, my loving kindness shall not depart from him as I took it away from Saul. و میگه رحمت من از او دور نخواهد شد مثل اون کاری که با شاول کردم. In verse 16, your house, your kingdom shall endure before you forever. و آیه 16 میگه و خانه و سلطنت تو به حضورت تا به ابد پایدار خواهد شد. Okay, so those are kind of the main points there. Now, you'll notice there's some things there that sound like they fit Jesus and some things that don't sound like they fit Jesus. حالا اینجا متوجه میشید یه سری چیزا گفته میشه که میخوره که این در مورد عیسی مسیح باشه، یه سری چیزا هم هست که انگار در مورد عیسی مسیح نیست. Right, especially when it talks about when he commits sin or iniquity, I will correct him. مثلا وقتی میگه اگر گناه ورزد تعدیبش خواهم کرد. And so this just brings out something about prophecy that we need to understand. این یه موضوع در مورد نبوت به وجود میاره که ما باید بفهمیمش خوب. And that is that in much of Old Testament prophecy especially, there is both an immediate or a near fulfillment as well as a distant fulfillment. به خاطر اینکه در بیشتر نبوت‌ها تو عهد قدیم یک به انجام رسیدن کوتاه مدت وجود داره و یکی هم به انجام رسیدن طویل مدت. Okay. So this promise, we see some fulfillment of this in Solomon. Solomon builds the temple after David. توی این نبوت یه قسمتش در زندگی سلیمان به انجام میرسه، چون سلیمان هستش که معبد رو برای خداوند بنا میکنه. Right. So in some ways, some of this prophecy is fulfilled in the next generation after David. پس به نوعی در نسل بعد از داوود یه قسمتی از این نبوت به انجام میرسه. But there's other
things that we see in this passage that point beyond Solomon, point further into the future, especially terminology about forever. ولی یه سری چیزایی هستش که نمیتونه به سلیمان تعلق داشته باشه. به طور مثال و خاص این عبارتی که اینجا وجود داره ابدی بودن، سلطنت ابدی بودن. For example, right in the middle of verse 11, it says, I will give you rest from your enemies. و مثلا آیه 11 میگه که من تو را از جمعی دشمنانت آرامی دادم. Even though it said in verse 1 that God had already given David rest from all his enemies. در آیه 1 میگه که همه اسرائیل از همه دشمنانش آرامی خواهند گرفت. تو آیه 11 میگه که گرفتن، تو آیه 11 میگه خواهند گرفت. تو فارسیش خواهند نیست. Is it different in Farsi? Is past tense in Farsi 11. Oh, it is. Huh. Okay, well then. It's okay. I don't know. I'm not sure which is right. But or also the what I mentioned a minute ago about where he says, well, even if we just look at verse 10, where it says, is that past tense in Farsi? Verse 10? Where it says, I will appoint a place. Yeah. That's past tense. Mm-hmm. Huh. Past tense, yeah. Maybe only two is past tense. It said, I will appoint. The English says, I will appoint a place for my people Israel and plant them that they may live in their own place and not be disturbed again. So it's a future. No, the end of 11 it's future tense. The end of 11 is future. Okay. Well, so my point. I think the 10 is also the Farsi's mistake because at the end it says, so then they won't do this. So the future tense is the correct one. اینجا بگم اشتباهی تو فارسیش باشه چون آخرش میگه تا دیگر ایشان رو مثل سابق ذلیل نسازن باید قبلش هم آینده باشه دیگه. متوجهی؟ 1009 آینده است. Yeah, and I think it follows the Old Testament pattern of prophecy having this near and far implications. کاری که میکنه اینه که در نبوت‌های آیات قدیم ما همش میبینیم که یه به انجام رسیدن فوری و کوتاه هست و یکی هم در طویل مدت که منتظر میمونن. So the big picture of this promise to David is really two promises that we see here. ما تصویر کلی در مورد وعده‌ای که به داوود داده میشه این هست. در اصل دو تا وعده اصلی وجود داره. Okay, one is that the son of David will build the temple. یکی این که پسر داوود معبد رو بنا میکنه، خونه بنا میکنه. And the second is that the son of David will sit on the throne of the kingdom forever. و دومین چیز این هستش که پسر داوود بر کرسی سلطنت تا ابد خواهد نشست. Okay. So that is fulfilled partially through Solomon, in that Solomon built the temple. و این یک به صورت نصف و نیمه به انجام میرسه تو زندگی سلیمان چون میاد معبد رو بنا میکنه. And Solomon sat on the throne و after David. سلیمان هم بر کرسی سلطنت بعد از داوود میشینه. But as we go forward in history, we see that, well, first of all, there are many wicked kings, many descendants of David who sit on the throne who don't follow God, who are evil in their leadership. وقتی که تاریخ رو نگاه میکنیم بعد از داوود میبینیم که از نسل داوود خیلی پادشاهای دیگه بلند میشه که پادشاهای بسیار شریلی هستن ولی بر روی سلطنت میشینن.
And so that's why I think that's where we see the application of this thing of when the son of David commits iniquity, he will be chastised. به خاطر همین هم هستش که اینجا این موضوع مطرح میکنه که اگر پسر داوود گناه بورزه تازیانه خواهد خورد و تعدیب خواهد شد. But anyway, going forward, and again, we'll just compress history a little bit. There's a whole series of sons of David that sit on the throne, most of which are wicked and do not lead the people in righteousness. پس دوباره اگه بخوایم به صورت خیلی فشرده در مورد تاریخ سریع صحبت بکنیم میبینیم که از نسل داوود میان پادشاهان زیادی بیرون که بسیار گناه می‌ورزن و پادشاهان شریری هستند. And there are prophets who begin speaking, calling for repentance and calling for the people to return to faithfulness to God. و حالا به خاطر همین مثلا می‌بینیم که خداوند انبیای مختلفی رو میفرسته که اونها از قوم میخوان که توبه کنن و برگردن به خداوند. And they prophesy about a future son of David who will be righteous. و نبوت میکنن در مورد یک پسر آینده داوود که عادل خواهد بود. Okay? And even after the exile, when the nation has been kicked out of the promised land and they're without a king, there is no Davidic king at all, the prophets continue to remind the people of God's promise to David. حتی در وقت زمان اسارت و تبعید هم مردم اسرائیل اصلا پادشاهی ندارن ولی خداوند باز انبیا رو میفرسته که نبوت بکنن که در نهایت از نوادگان داوود پادشاهی بیرون خواهد اومد. And this is always it's a source of hope for the people to be told that God is going to fulfill this promise that he made to David. و این باز امید به وجود میاره برای قوم که در نهایت خداوند وعده‌ای که به داوود داده بود و به انجام میرسونه. Especially in this period of exile, when the people are kicked out of the promised land, there is no king and there is no temple. به صورت خاص وقتی که قوم از سرزمین موعود بیرون انداخته میشن نه پادشاهی وجود داره و نه معبدی. Okay, the things that God had promised to David appear to not be true, they don't have. و چیزهایی رو که خداوند به داوود گفته بود به اینجوری به نظر میرسید که درست نیستش چون وجود نداشت. Right? Their king is a Babylonian king. و پادشاهشون یه پادشاه بابلی است مثلا. And the temple has been destroyed. و معبد هم با خاک یکسان شده. And so the people are in despair because it seems like God has abandoned them. و مردم به قول معروف بلا تکلیفن و نمیدونن چیکار کنن گویی خداوند اونها رو ترک کرده. But so the prophets, there is this recurring theme as we read through the prophets that keep pointing back to these promises to David. و همینجوری که نگاه میکنیم انبیا هی میان نگاه میکنن نگاهی به گذشته و نگاه میکنن به وعده‌هایی که خداوند به داوود داده بود. Okay? That God will raise up a son of David who will be a righteous king. و اینکه خداوند یک پسری از داوود بیرون خواهد آورد که پادشاهی عادل خواهد بود. And he will reign with righteousness and justice and integrity. و او پادشاهی خواهد کرد با بصالت عدالت و صالح بودن کامل. And he will build a new temple for the people of God. و یک معبد جدیدی رو برای قوم خداوند بنا خواهد نمود. Okay, and we'll wait and talk about this tomorrow. But we'll see that those promises again are fulfilled
partially, but still waiting for a greater fulfillment that we ultimately will see in Jesus. و پس باز دوباره می‌بینیم که این وعده‌هایی هم که به داوود داده شده مثل در وعده‌های ابراهیم به صورت نصف و نیمه به انجام میرسونه تا زمان عیسی مسیح.